اجنه یا آدم فضایی، مذهبیون یا علمیون. سلام، به اشاق علوم غریبه کیا هستم. تو این اپیزود در مورد یکی از اساسی ترین سوالات علوم غریبه صحبت میکنیم. برای درک این سوال باید اول بپرسیم ارگانیک چیه، غیر ارگانیک چیه. هر چیزی متعلق به این کائنات سه بعدی ما ارگانیکه. جدول مندلیوف رو همه میشناسید. مسئله هست میگه we are star stuff، یعنی ما از ستارگانیم، یعنی هر چیزی که اجزای سازنده این کائناته تو همین جدول مندلیوف هست. چیزهایی که از ابعاد دیگه میان مثل اجنه، مثل شیاطین فرشتگان، متعلق به اجزای سازنده کائنات ما نیستن. وقتی میگیم از جن از آتشه، به این دلیله که درکش نمی کنیم از چیه، وگرنه واقعا از آتش نیست، چیزی شبیه آتشه. جن غیر ارگانیکه، متریال سازنده جن در دنیای ما وجود نداره. خب 72 شیطان داریم که انواع موجودات ماورایی‌اند و 72 فرشته. از اونجایی که ما عادت داریم همه چیز رو به خوب و بد تقسیم میکنیم، به یین و یانگ، و دوتایی عادت داریم همه چیز رو به دو گروه تقسیم کنیم که بهتر بفهمیمشون، شیاطین و فرشتگان هم اینجوری تقسیم بندی کردن و اینجوری نیست که همه شیاطین بدن و همه فرشتگان خوبن. هزاران خاکستری بین این سیاه و سفید وجود داره. همینطور در مورد ارگانیک ها، آیا ما در این کائنات تنها هستیم؟ آیا انسان تنها موجودیه که به هوش رسیده در کل این کائنات بزرگ؟ تو دهه 90 ناسا میاد یک ایکویژنی رو درست میکنه، معادله خیلی جالبی که با یوروپین اسپیس ایجنسی این رو درست میکنن که به عوام بفهمونن که ما در این کائنات چرا تنها نیستیم. طبق یک فرمول ریاضی ما تنها نیستیم. میگه ریت ستارگانی که تو کهکشان خلق میشن در تعداد سیاراتی که توشون وجود داره، در این سیاراتی که میتونن حتی حیات داشته باشن، نه خیلی دور از ستارهشون نه خیلی نزدیک به ستارهشون، در تعدادی از این سیارات که تو این فاصله هستن و واقعا حیات دارن، ماهی دارن، اتمسفر دارن و جزر و مد دارن، و تعدادی از این حیات ها که هوشمند شدن، نه موجوداتی که فقط هستن. میلیون ها سال اِوولوشن طول میکشه تا اینا هوشمند بشن. در زمانی که طول میکشه یک موجودی مثل هوموسیپینس تبدیل بشه به یک گونه اجتماعی هوشمند ابزارساز امروزی انسان ها، وقتی ضرب بکنیم به یک عدد جالب میرسیم. به طور متوسط 420 گونه ناسا و یوروپین اسپیس ایجنسی اینو اعلام میکنن که گونه حیاتی 420 گونه حیاتی به جز انسان در کائنات وجود داره، حداقل به طور بدبینانه یا متوسط رو به پایین. و گونه هایی که حالا ما باهاش کانکت بودیم، مشاهده شدن و شواهدی از وجودشون پیدا شده. من 17-18 تا از این گونه ها رو اسم میارم براتون و تصاویرش رو بهتون نشون میدم که بیشتر متوجه شید ارگانیک ها چی هن. این گونه هایی که امروز اسم میارم گونه هایی هن که از بشر تکنولوژیشون جلوتره. بشر به عنوان یک گونه حیاتی نوپا در کل کائنات شناخته شده، چه از لحاظ معنوی چه از لحاظ مادی. پس همه چیز دوتا شد، دنیای روح، دنیای جسم، دنیایی که غیر ارگانیکه، دنیایی که ارگانیکه. ما در هر دو دنیا موجودی هستیم بسیار کودک و موجودات خیلی کهن‌تری در هر دو دنیا وجود دارن. در دنیای ارگانیک ها، ایلین ها یا آدم فضایی ها، بیگانه ها، تمدنشون بسیار از ما، تکنولوژیشون جلوتره، خیلی قبل از ما شکل گرفتن و خیلی از ما جلوترن. گونه های حیاتی هم هستن که بعد از ما شکل گرفته باشن برای ما بی اهمیت. گونه هایی که قبل از ما شکل گرفتن و تکنولوژی های خیلی بالاتر از ما دارن
خیلی ها به دید ایلین ستیزی بهشون نگاه میکنن، فکر کنن از ما قرار استفاده بکنن، در صورتی که اینطوری نیست. بعضی هاشون از ما استفاده میکنن ولی اغلبشون نه. خیلی به بشریت کمک کردن که ما منقرض نشیم، مثل گونه قبلی که دایناسورها بودن که در این زمین زندگی میکردن و منقرض شدن، رپتیلین بهشون میرسیم. به ما کمک کردن ما منقرض نشیم از طریق پیغمبرینی که وجود داشتن. این پیغمبران هم دو دسته بودن، پیغمبرهای ارگانیک، پیغمبرهای غیر ارگانیک ها. افرادی مثل تسلا، پیغمبر ارگانیک که میگم یعنی چی؟ یعنی موجودات ارگانیکی که از ما جلوتر بودن الهاماتی به این افراد کردن برای اینکه بشریت رو نجات بدن. این افراد برای اینکه این افراد سالها بشریت رو جلو بندازن، به خوابشون می اومدن یا الهاماتی رو بهشون میکردن که این افراد به دانشمندان بزرگ، مشاهیر برجسته، انسانهای تاثیرگذار تبدیل شدن که به بشر کمک کنن، حداقل از انقراض بشر جلوگیری کنن. پیغمبران غیر ارگانیک مثل پیغمبر ادیان ابراهیمی، تمام پیغمبرانی که وجود داشتن خدای واحدی رو تبلیغ میکنن که موجودی غیر ارگانیکه. پس این دو مدل پیغمبرها رو از هم جدا بکنیم. فعلا تو این اپیزود در مورد ارگانیک ها میخوام صحبت بکنم، در مورد ایلین ها و تاثیراتی که گذاشتن. پس این ایلین ها، اگر سوال اولتون همیشه این بوده که وجود دارن یا نه، بله که وجود دارن و گونه های بسیار زیادی ازشون وجود داره. و آیا با بشر فرست کانتکت رو داشتن؟ بله، خیلی از این سالها گذشتیم و با بشر کانتکت داشتن. گاورمنت های بزرگ میشناسنشون و خیلی هاشون اکتیون در زندگی های ما. خب اسم چند تا از این گونه ها رو میگم، تصاویرشون رو بهتون نشون میدم. اینها فقط جهت آگاهی شماست. گری ها، خیلی ها گری ها رو میشناسن، خوابهایی دیدن وقتی هیپنوتیزم میشن در مورد گری ها صحبت میکنن. LGM، Nordic Alien، Pleiadian Alien، Reptilian، Syrians، Anunnaki، Arcturians و رامای. گونه هایی که با انسان در ارتباط بودن خیلی زیادن. اینها چند تا از دسته های بسیار فعالیه که جای جای دنیا دیده شدن، تو تاریخ های مختلف بشر تأثیر گذار بودن. از مایه ها بگیر تا سومری ها، خیلی به تکنولوژی ما اینها شکل دادن. تا اپیزود بعد.